Salam u durud dobare. Salam olsun sizlere. Baya dige Türkçem begem. Türk siyattir. قد شدیم. منم از فرصت استفاده کردم. گفتم تیشرتم رو عوض کنم. تیشرت تکراری نباشه. رنگای تیره بیشتر به من میاد تا رنگای روشن. رنگ پوست خودم تیره است، برای همون فکر میکنم تأثیر اونه. مرسی. بزن یه ذره بچه ها بیان، من هم میسی رو چیز کنم. قضیه یه ترانه رو هم یه ذره با هم، البته من زیاد اصلا این مسئله رو نمیخوام باز کنم، در مورد خودم و ترانه میخوام بگم که چون فکر میکنم که ما این صحبت ها رو توی لایو زیاد صحبت نکرد. توی لایو چت و اینا خیلی بود توی کانال، ولی فکر میکنم که خیلی توی لایو ها صحبت نشده. بسیار هم عالی. مسئله که امروز مطرح شد به نوعی انگار اون زخم دوباره باز شد و همون خاطرات، همون برخوردهای مزخرف ترانه انگار دوباره تداعی شد بر من. در مورد ترانه که ای پسر سیسه، آره دیگه، ترانه گروه دیگه. این چیز چی میگم، این فارسا به ما ترکا میگیم پلوشوش. این حواسم نبود، میخواستم اینو بزنم و اینو خوردم با شما صحبت کرد. یه لحظه حواسم رفت به ترانه و اینا. کلا هسته های سیب هم خوردم. ببین اصلا حواسم نبود. میاناسست. آره بچه ها، امروز من دیدم که در مورد ترانه یه لایف چتی هست، همش رو نشنیدم، ولی خب تا جایی که متوجه شدم این بود که میترا و یه زیبای دیگه هست، زیبا باقری، اینا ظاهرن رفتن همون ویلای ترانه توی ساری. حالا اون جریانات پیش اومده و من اصلا با اونا کاری ندارم که اصلا واقعیت نیست، ولی خب اینو میدونم که ترانه زیاد دروغ میگه. این رو میدونم که ترانه نه همیشه، ولی خب زیاد دروغ میگم، چون دوبار با من تا حالا دعوا شده. ترانه یه بار که مال نمیدونم دو سال و نیم قبل بود، خونه سپیده رفته بودیم، سپیده که خونهش پاک داشت، من بودم، سحر بود،
بعد محسن ماهینی، فامیلیا یادم. ما اولین بار محسن ماهینی رو دعوتش کردیم، اومد خونه سپیده و مهدی زارعی هم بود، یه 4-5 نفر بود. بعد نمیدونم سر این چیا بود، چه صحبتی باز شد. آره یه صحبتی داشت میکرد، خیلی صحبت میکرد. سر گفت که من نمیخوام حرفای تو رو بشنوم، و تو نظرت چیه؟ من گفتم با این حرفا اضافه است، الان این حرفا رو برای چی میگی؟ حرفایی بزنیم که مثلا به دردمون بخوره، این حرفای اضافه الان به درد ما نمیخوره، نمیخوایم بشن. بعد سر این قضیه، حالا دقیقش توی کانال هست، و فکر میکنم تو لایوهای من هم هست، خیلی باید بریم پایین تر. حالا پیدا میکنم اگر شد اون رو اصلا میذارم، یا پیم میکنم یا میذارم دانلود میکنم میذارم تو یوتیوب ببین. بعد اونجا یه ذره بحثمون شد، این شروع کرد توهین کردن و تحقیر کردن که نمیدونم آره تو داری گدایی میکنی، تو ارزه خریدن نمیدونم یه دست بشقاب نداری، یه لیوان بر خودت نداری، یه همچین چیزایی. یعنی تا جایی که میتونست من رو اونجا تأخیر کرد. یه فوشی هم داد، گفت که نمیدونم گوه نخور. گفتم خب من نمیخورم، تو بخور. بعد یه همچین صحبت هایی شد، این پاش به شدت عصبیه ترانه، به شدت عصبیه، و وقتی که عصبی میشه دیگه کنترل نمیشه کرد رفتارش رو. بعد این که پاشد منم پاشدم. گفتم خب مثلا الان پاشدی که چیکار میخوای بکن؟ یه قدم برداشت، منم یکی دو قدم برداشتم که مثلا خب الان چیه میخوای حمله کنی؟ خب بیام. بعد پادر میونی مهدی اومد، مهدی زارعی بود، و بعد دیگه منو کشیدن آوردن تو اتاق. اینم همینطوری فقط یه ریز داشت فوش میداد کی بود؟ سپیده. آره سپیده و مهدی زارعی. سحرم تو اون یکی اتاق، حالا جزئیاتش یادم نیست که سحر لایو گذاشت و نمیدونم اونجا این دنبال سحر را افتاد، سحرم به شدت عصبی کرده بود و اینا. بعدها ما رو جدا کردن و اون دعوا اینطوری تموم شد. و بعدش اومد به من زنگ زد، گفت آره من حلالیت میخوام، من خیلی تحقیر کردم، من نباید اون حرفا رو میگفتم. بعد دیگه این قضیه اینجا تموم شد، و دعوای اصلیمون هم که توی ساری بود دیگه، توی ساری اون برخوردای وحشتناک. و یعنی من واقعا اصلا میترسیدم، به شدت خارج از کنترل بود برخورداش، و وقتی عصبی میشه اصلا از حالت نرمال دیگه خارج میشه و نمیشه اصلا کنترلش کرد. و همون صحنه ها امروز، یعنی دقیقا وقتی زیبا باقری و یعنی سحر داشت تعریف میکرد، یعنی همون صحنه ها تداعی شد که با همون نمیدونم توحش میشه گفت، چی میشه گفت، که اصلا فرصت نمیدی به طرف که طرف وسیله هاش رو جمع کنه. یعنی من دقیقا همزاد پنداری کردم با زیبا باقری که و میدونم که درست میگه، یعنی چون همه اونها رو من زندگی کردم و میدونم که وقتی میگفت که اصلا فرصت نداد من وسیله هام رو جمع کنم. آقا اصلا اختلاف داریم، اولا که بشینیم مثل آدم با هم اختلافمون رو حل بکنیم، صحبت بکنیم، ببینیم که اصلا ناراحتی تو چیه، ناراحتی من چیه. حالا اگر قدرت حل مسئله رو هم نداریم، به طرف فرصت میدیم که مثلا وحید فلانی، آقای ایکس، خانم ایگرگ، من الان نمیخوام تو خونه من باشی، من مثلا میرم بیرون 2-3 ساعت دیگه وسیلات جمع کن، تا 2-3 ساعت دیگه حالا یا بر خودت یه خونه پیدا کن. به هر حال یه شهر غریبه، ما اونجا کسی رو نداریم، نه کسی بود اون سری که من با اون وضع اومدم بیرون که هم کتک کاری بود و
یعنی وحشتناک بود برخورداش. من فقط نتونستم اینجا فیلم بگیرم یا صدایی ریکورد بکنم، من فقط هولش دادم. اینکه اومد یه دونه کله اینطوری زد، من آدم خشنی نیستم، سعی میکنم برخورد فیزیکی هم با کسی نداشته باشم. تا حالا هم یادم نمیاد با کسی برخورد فیزیکی آنچنانی داشته باشم، مگر اینکه دیگه طرف بخواد منو بکشه. بعد من فقط هولش دادم، این افتاد. دیگه گفتم بابا خفه شو، بذار من دارم میبینی که دارم میرم دیگه، میبینی من وسیله هامو دارم جمع میکنم، من باید برم حموم، نمیدونم لباس دارم، حوله دارم، نمیدونم اون یکی اتاق این وسیله دارم، شارژر دارم، باید یه تمرکزی بکنم، وسیله هامو جمع کنم. بعد اونجا هم من گفتم که به من یه فرصتی بده، یا من هتل بگیرم، من اینجا کسی رو نمیشناسم، وقتم نیست من استوری بکنم که مثلا بچهای دیگر رو من پیدا بکنم، یه اتفاقی افتاده. بعد دیگه به فرید، چون فرید من رو قبلا دعوت کرده بود، به فرید زنگ زدم، گفت آره فردا بیا. نمیدونم امروز کجام، گفت فردا آره پاشو بیا. مرسی از فرید که حالا سریع هم قبول کرد. میگم خودش قبلا دعوت کرده بود، چند روز قبلش هم میگفت اصلا با ترانه پاشیم بیا. بعد خلاصه که آره، اون فرصت ندادنه، اون برخوردهای وحشیانه خارج از کنترل، که اصلا من واقعا میترسیدم، چون یه حالت عادی نداشت، یه حالت جنون داشت رفتارش، برخوردش. و اونجا من دیگه با فوش و تحقیر هاش، من اصلا فوشاش رو، فوشاش بدتر از اون نمیدونم ضربه‌ای بود که به من زد و حالا لبم پاره شده بود و اینا، که همه تو کانال هست و توی پیج من هم هست، یا پیج زیبا به هر حال هست دیگه همه اینا. دیگه من با اون وست تا دم در هم فقط داشت فوش میداد. دیگه من اومدم بیرون و رفتم سر کوچه، همونجا یه نمیدونم لایو چت باز کردم یا لایو باز کردم، فکر میکنم لایو چت باز کردم و تو کانال و به زیبا گفتم بیاین، و زیبا گفت برو هتل. اولش مقاومت کردم، و چون دم در سر کوچه همون ویلای ترانینا یه هتل معروف بود، هتل چی بود اسمش، گفتم بابا اینجا خیلی گرونه، اینجا مثلا من شبی باید 2 تومن پول هتل بدیم. حالا اون زمان گفتم نمیخوام، یه اسنپ گرفتم و رفتم هتل، یه هتل وسط شهر بود که خب قیمتش هم مناسب بود، فکر میکنم 500 تومن دادم 400 تومن دادم یادم نیست. دیگه یه شب رو رفتم هتل، از اونجا هم فرداش رفتم پیش فرید. به هر حال که این برخوردایی که صحبتایی که امروز در مورد ترانه و نمیدونم میترا و زیبا باقری و اینا بود، یعنی کاملا با پوست و استخونم من اینا رو زندگی کردم و میدونم اصلا هیچ کدومش دروغ نیست، یعنی هیچ کدومش نمیتونه دروغ باشه، چون همه اینا رو من دیدم، انگار همون سکانس داشت تکرار میشد، ولی خب سکانس من وحشیانه تر بود چون ما برخورد فیزیکی داشتیم. ولی حالا خب فکر میکنم اینا برخورد فیزیکی نداشتن و فقط در حد توهین و تحقیر و اینا بوده، که به شدت آدم عصبیه. تو حالت معمولی خیلی مهربونه ها، تو حالت معمولی خیلی بگو بخند، خیلی مهربون پایه، ولی وقتی عصبی میشه دیگه اصلا خارج از کنترله و اصلا ترسناکه، چون آدمی که واقعا به اون حد از جنون میرسه، در مورد یه مسئله خیلی ساده، اصلا در مورد اختلافش با من چی بود، سر این بود که نمیدونم چرا این زعفرون رو ریختی بیرون، اصلا گیریم که من یه زعفرون رو، یه بسته زعفرون رو متوجه نشدم اصلا ریختم بیرون، حالا چه برسد که مثلا زعفرون رو تو این دم کرده، بعد اون برگای خشک زعفرون چسبیده دور این، بعد من اونو صبح برداشتم شستم، گفتم پا میشم مثلا آشپزخونه رو تمیز کنم، آشپزخونه خیلی کرکسیف بود و اینا،
بعد دیگه سر اون این جریان اتفاق افتاد. سابقه بستری خودکشی داشت. خودکشی رو من میدونم، یک بار به من زنگ زد ترانه، این 2-3 سال قبل بود، زمانی که مثلا من خونه نظرآباد بودم. گفت که میتونم بیام خونت؟ گفتم چی شده؟ داشت گریه میکرد و حالش اصلا خوب نبود. گفتم چی شده؟ گفت که من حالم خوب نیست، من میخوام خودکشی کنم، خودکشی کردم، نمیدونم قرص خوردم، نمیخوام پسرم بفهمه، نمیخوام دوست دختر پسرم بفهمه و اینا. گفتم با این وضع تو نمیتونی، تو پردیسی، از پردیس بخوای پاشی بیای مثلا نظرآباد حدود 2 ساعت و نیم تو باید رانندگی بکنی، با این وضع که نمیشه تو رانندگی بکنی. بعد دیگه من هر چقدر زنگ زدم دیگه این جواب نداد. گفتم حالا یا رفته بیمارستان یا اتفاقی افتاده دیگه، من واقعا نمیتونم، خارج از کنترل، یعنی کنترل من این اتفاق. بعد دیگه نیومد. فرداش زنگ زد، عکسش هم فرستاد فکر میکنم بر من از بیمارستان، که گفت آره پسرم فهمید و منو آورد بیمارستان و شستشوی و معده دادن و این اتفاقات افتاد. آره سابقه خودکشی رو من یه بار میدونم که این کار رو کرد. بعد چرا ترانه با هر کسی رابطه جنسی داره؟ خب اصلا من با اینش که کار ندارم، با هر کسی میتونه رابطه جنسی داشته باشه. مسئله این برخورداش و اون برخوردهای جنون‌آمیز، حالا میگم یه مسئله اصلا بزرگی هم پیش بیاد آدم میتونه بشینه و با هم گفتگو بکنه و حل بکنه. حالا چه برسه که مثلا دعوا سر نمیدونم این زعفرون باشه، دعوا سر نمیدونم یه قلیون باشه، دعوا سر اصلا من نمیدونم، اصلا هیچ چیزی نبود که. بعد خلاصه که اینطوری دیگه، یعنی که اون صحبت ها رو امروز شنیدم، من فکر میکنم حداقل 90% درست، حالا شاید یه جاهایی یه ذره بزرگ نمایی بشه، ولی در مورد من هیچ بزرگ نمایی نبود. یعنی تمام آنچه که اتفاق افتاده بود رو گفتم، هر بار هم هر کسی بپرسه، یعنی همه اون اتفاقات جلو چشممه و اینطوری دیگه. و رو خودش کار نمیکنه که حداقل این آقا من این ضعف خودم رو برطرف بکنم، من این برخوردهای جنون آمیز رو دارم، اصلا چرا باید تا این حد تو اینقدر عصبی بشی که آسیب بزنی یا آسیب نمیدونم اینقدر تحقیر بکنی اون آدم رو؟ تو مثلا بیای من رو تحقیر بکنی، با منو تحقیر میکرد من میخندیدم بهش که مثلا چی داری میگی، تو نمیتونی یه دست بشقاب بخری، نمیدونم گدایی داری میکنی، عرضه اداره زندگیت رو نداری، یعنی اصلا وحشتناک دیگه. اون جملات رو نابود میکنه. یعنی یه آدم معمولی که خب ظرفیت روانی پایینی داره و تجربه کمی داره تو روابط، اینها رو بخواد بشنوه، واقعا اون طرف نابود میشه. و یا یه برخورد بزرگی اتفاق میفته چون طرف مقابلش رو انقدر عصبی میکنه با این حرفا، که یا یه برخورد فیزیکی امکانش زیاده که بیفته. به هر حال دارو که آره خودش به من میگفت دیگه، خود من ندیدم چه داروی مصرف میکنه، ولی میگفت که من دارو رو میخورم یه آدم دیگه هم دیگه، وقتی دارو رو میخورم یه آدم دیگه، وقتی دارو نخورم هم یه آدم دیگه. این رو خودش به من گفت دیگه.
من نمیدونم چه داروی میخورم، حالا یه داروی نمیدونم، به هر حال یه داروی اعصاب روانه که داره میخوره دیگه. من نمیدونم برای خواب میخوره، برای آروم شدنش میخوره یا چیز دیگه، این رو دیگه نمیدونم. سحر و ترانه از نظر اخلاقی شبیه؟ نه اصلا اینطوری، من با سحر خیلی زیاد با هم بودیم، مسافرت رفتیم میبرم. درسته من اختلافات یا حس بعدی دارم بهش، و این ربطی نداره که من بیام دروغ بگم در مورد سحر یا بگم سحرم. نه سحر خب خیلی جاها منطقیه، خیلی جاها آرومه، اصلا قابل قیاس نیست و اصلا شبیه نیستن رفتارشون. من نه خب باز هم حالا یه چیز جالب که اتفاق افتاده بود این بود که بعدن فهمیدیم که کی بود گفته بود، فکر میکنم سعیده بود اومد گفت که نه سمانه پردیس بود، یک بار تو گروه اومد گفت که چیزه ترانه بهش گفته که من میخواستم اون زمان وحید رو تو گونیش بکنیم، نمیدونم دو نفر رو گرفته بودم از این ارازل و باش، پول داده بودم 12 میلیون به اینا پول دادم، بعد که وحید رو تو گونی بکنم و هر کجا باشم. حالا میگفت وحید رو پیدا کرده بودیم، میدونستیم این هتله، بابا من اون هتل نبودم، من یه هتل دیگه بودم، اصلا کسی نمیدونست من کجام، هیچ کسی نمیدونست. بعد هتل اسمش یادم نیست، تورنج بود نمیدونم چی بود. این آدم انقدر به لحاظ منطقی ضعیفه و برخورداش انقدر جنون آمیزه که حتی یک نفر رو مثلا میتونه استخدام بکنه که بیان مثلا یه بلایی سر من بیارن، حالا یا نمیدونم ضرب و شتمی بکنن، نمیدونم با ماشین زیر بکنن، بکشن، نمیدونم. به هر حال این اتفاق خودش هم قبول کرد، گفت آره من این کارو کرده بودم. و افتضاح دیگه، وقتی یه آدمی نتونه خشم خودش رو، عصبانیت خودش رو، آقا بیا بگو ناراحتیت رو بگو، از چی ناراحتی الان، مشکل چیه؟ ترانه چند سالشه؟ فکر کنم 49 سالشه. سیما اومده، سلام سیما. نمیدونم من کامنت ها رو وقتی میبینم حواسم پرت میشه، تمرکزم رو از دست میدم، برای همون 12 میلیون شرخر میده. آره دیگه خودش هم گفت دیگه، خودش اومد گفت که آره من دو نفر رو صحبت کردم، من پول هم واریز کردم، بعد پشیمون شدم که مثلا گفتم نه نمیخوام. آخه جالبیش اینه که بعدش مثلا زنگ میزنه میگه که مثلا من پشیمونم، ببخش، حلالم کن. چندمین باره که این اتفاق افتاده و دفعه آخرم که من اصلا صداش رو ریکورد کردم، زنگ که زده بود گفت پاشو بیا ساری، من خونه شادی بودم، حتی شادی و لیلی هم کنارم نشسته بودم، من گفتم ریکورد میخوام بکنم چون نمیدونم این آدم چی میخواد بگه به من، هی زنگ میزد اینا. اینطوری ها دیگه. مرسی سیما، خوبم. آره عزیزم، وحید تو خیلی محترم برخورد کردی در مقابل رفتار ترانه.
ببین من توی دعوا سعی میکنم که حرفی نزنم که بعدم پشیمون بشم، یه حرفی میزنم که خب بعدن اصلا دیگه نیازی به عذرخواهی هم نداشته باشم، یعنی برخوردی میکنم. ولی خب اینطوری هست دیگه. ترانه نه اهل ساری نیست. ترانه تهران فکر میکنم اصالتا تهرانیه دیگه، فکر میکنم تهرانیه، ساری نیست. خلاصه که امروز آره اینا بر من زنده شد دیگه، همه این اختلافات و دعواها و اینا. من دعوام با سحر هم باز هم برخورده، من ضربه ای نزدم، هیچ ضربه ای، من هول دادم، گفتم خفه شو، در مورد بچه های من صحبت نکن، با من اختلاف داری در مورد من صحبت بکن، اختلاف رو نمیدونم صحبت رو به فاطمه بکشونی، نمیدونم به بچه ها بکشونی، اون اجازه رو من به تو نمیدم. میتونی بری اون ور زرزه کنی، حداقل جلوی من نمیتونی، نمیذارم. خفه شو دیگه. دعوای منو سهرم حالا تو لایف هست دیگه، اینا بود دیگه که من هول دادم افتاد زمین و نمیدونم. سیما هم اینجاست دیگه، دارم اسم بچه های من نه. وقتی یه کسی رو بخوای تحریک بکنی و عمدن بخوای اذیت بکنی، حالا من بودم، اگر کسی دیگه ای بود، اگر کسی بود که یکم به لحاظ منطقی نمیتونست برخورد بکنه، آروم برخورد بکنه، یا خیلی اتفاقات میتونه بیفته. آزموده را آزمودن خطاست. سیما شما را از خونه انداخت بیرون سر دوتا گوجه سبز و چهارتا. ما اختلافاتمون رو، دعواهامون رو هم کردیم، حرفامش رو سیما زد، منم حرفام رو زدم بدون هیچ ملاحظه، هر حرف، اصلا مهم نیست که حرف کدوممون درست بود، سیما حرفاش رو زد، منم حرفام رو زدم و تموم شد دیگه. الان هم خب قراره که دوباره سیما رو ببینم. مهم اینه که ما حرفامون رو بزنیم. وقتی اون حرفا زده میشه اتفاقا ارتباط بهتر میشه، عمیق‌تر میشه، شاید نزدیک‌تر بشه. وقتی حرفا زده نمیشه، اون حرفا بود دیگه، ما میگفتیم یا نمیگفتیم اون حرفا بود، چه تو دل سیما باشه چه دل من باشه. آره خب به هر حال سیما هم دقیقاً اونجا بود و دیده که چه صحبتایی بود، چه برخوردایی بود، اصلا چرا اون دعوا توی استانبول اتفاق افتاد. من با کسی هم دعوا بکنم، من سر مثلا این سیب دارم دعوا میکنم، فقط در مورد سیب دعوا میکنیم، نمیدونم بخوای بکشونی به آدمای دیگه، تو بچت، نمیدونم تو زنت، برای همین زنت نمونده پیشت، برای همین بچه ها ازت متنفرم، من زبون تو همونجا. حالا من بودم فقط یه هول دادم، خیلی خودم رو کنترل کردم.
هممون ما تحت تأثیر آدمای دیگه ایم. حالا سیما تحت تأثیر مثلا نمیدونم دو تا دوست دیگهش قرار میگیره، خانوادهش، منم خب تحت تأثیر یکی دیگه قرار میگیرم. نمیتونیم بگیم که سیما نمیدونم تحریک شد این کارو کرد. به هر حال اون صحبت ها بود و خوشحالم که سیما بدون هیچ ملاحظه ای اصلا با حقیقت و دروغش کاری نداره. اصلا گیریم که حرفای من و سیما همش دروغ بوده، چرت و پرت. مهم اینه که حرفامون رو زدیم دیگه. الان من در مورد سیما خیلی بهتر و راحت‌تر میتونم با سیما ارتباط بگیرم، چون اون بعضی چیزها شکسته شد و ما میتونیم با هم خیلی ارتباط دوستانه تری داشته باشیم. این هم از نه فقط سیما، حالا هر کسی دیگه ای حرفامون رو زدیم. من با کسی نه قطع ارتباط میکنم، هر کسی هم تا حالا اصلا بدترین چیزها رو هم در مورد من گفتم، باز هم ارتباطمون ادامه پیدا کرد. حالا اصلا در مورد استانبول من زیادم نیومدم صحبت بکنم، در مورد برخوردهای سحر اصلا چی بود، چه اتفاقاتی افتاد. اون دعوا فقط اون لحظه نبود که، یعنی خشمی بود که در من جمع شده بود. گفتم با بس دیگه، چقدر باید میخوای سکوت بکنی. از یه چیز خودم که بدم میاد اینه که خیلی ملاحظه میکنم، خیلی جا آدم ها رو ملاحظه میکنم، حرفم رو نمیزنم، ولی خب اون خشم درون من رو نابود میکنم. حالا الان خیلی بهترم، الان خیلی بهترم. ولی خب همیشه آمادگی همه جور برخورد اتفاق دار. الان واقعا شوکه نمیشم، الان هر برخوردی اتفاق بیاد، من هر کجا میرم بدترینش رو هم در نظر میگیرم که شاید الان طرف مثلا از من خوشش نیاد، بگه مثلا از خونه من گور تو گم. به هر حال که اینطوری دقیقا، خب این یه مهارت دیگه. وقتی از یه چیزی ناراحتی، الان خیلی دارم تمرین میکنم، خیلی رو خودم کار میکنم که همون لحظه که ناراحتی پیش میاد، اصلا اینطوری هم نیستا، 100% که موفق نشدم، باز یه جاهایی هست که نمیتونم حرفم رو بزنم، ولی سعی میکنم اون لحظه یا مثلا نمیدونم یه روز بعدش، 2 ساعت بعدش سعی میکنم همون ناراحتی رو بیان بکنم و خودم رو خالی بکنم. مثلا مهم نیست طرف ناراحت بشه یا نشه، مهم نیست که من درست میگم یا نمیگم، اصلا با حقیقت کاری ندارم، مهم اینه که من اون ناراحتیه رو بریزم بیرون. وقتی ریخته میشه آدم حس میکنه که قبل گفتن از این آدم حس میکنی متنفری، ولی بعد گفتن، بعد مطرح شدن مسائل، انگار که اون حسای بدت نسبت به طرف مقابل و کسی که ازش ناراحتی 50%، 60%ش رفت میشه. خلاصه که ولی خب کار سختی، کار راحتی نیست و میدونم که خیلیا این قدرت رو ندارم. اگر شرایطی پیش بیاد با سحر روبرو میشی، قطعا من مشکل ندارم.
چرا از خاطرات خوبت هیچ حرف نمیزن؟ دیگه خوبا که زیاد گفتنش خوبه دیگه، چیزایی که تو ذهن آدم بیشتر بولد میشه اون رنج و ناراحتی و سختی که اون لحظه کشیدی، اونا بولد میشه برات. و همه این خاطرات بازگو کردنش باز هم یه نوع تراپیه برای خود آدم، انگار همه اون ناراحتی ها دوباره تکرار میشه و با گفتنش انگار باز یکم از اون عفونته میریزه بیرون و تو راحت تر میشه. بلاهایی که سمیرا و سحر سرت آوردن توی بدترین شرایط روحیت رو نه فراموش، خب فراموش نمی کنیم، ولی خب قرار هم نیست که من قهر کنم با کسی. ترانه به ویکتوریا نیاز دارم. مرسی مرسی بچه ها از ابراز لطفتون. برای همون من هر کجا میرم، هر کجا که دعوت میشم، اولین کاری که من میکنم با طرف مقابل اینه که یه فضایی رو آماده میکنم، حالا با یه ارتباط صمیمی گرفتن، یه ارتباط امن داشتن که طرف بتونه حرفاش رو بگه. همه اون هممون درد داریم، هممون حرفای ناگفته خیلی داریم که اصلا کسی نیست بشنوه. بشنوم انقدر طرف مقابل رو یا مؤاخذه میکننش یا نمیدونم میخوان نصیحت بکنن که اصلا طرف پشیمون میشه از گفتن درد و رنجش. ولی خب حداقلش اینه که من نه اون لحظه قضاوتی میکنم تو چرا این کارو کردی، تو چرا اون کارو کردی، چرایی وجود نداره. حتی بدترین کارا رو هم طرف کرده باشه، مهم اینه که بتونه فعلا بگه و اون اتفاقه رو بتونه بیان بکنه. سعی میکنم که این کار رو بکنم تا جایی که بلدم. سیو میکنم. بله این آدم ها تو عصبانیت حرفای دلشون رو میزنن. آره خب همون باید اصلا همین فضا به وجود بیاری که اون آدم حرفش رو بزنه دیگه، اصلا عصبانی بشه حرفش رو بزن و بعد دیگه اون عصبانیت فروکش میکنه. تا وقتی نگفته انگار یه حس نفرتی داره چون نمیتونه بگه. خیلی ها هم هستن شنونده ناراحتی آدم باشه. نه شنونده صرف نه، من شنونده صرف هم نیستم. بشینم فقط بشنوم، حالا با استفاده از اون تجربه هایی که خودم دارم، مسائلی که به سر خودم اومده، اتفاقاتی که تو زندگیم داشتم، سعی میکنم یه راهکاری هم بگم که مثلا این کار بکنی حالت بهتر میشه، پاشو این کار بکنی، پاشو اون کار بکنی، که سعی کنیم ناراحتیاش کمتر بشه. اینطوری نیست که فقط بشینم گوش کنم، نه اونطوری نیست. و خیلی سوالات هم من ممکن بپرسم از طرف، خیلی سوالات شخصی. ما
من خیلی چیزها رو از تو یاد گرفتم، خیلی اثر در زندگی من گذاشت، خیلی هم عالی و بر من خیلی خوشحال کننده است اگر بتونم حتی روی یک نفر تأثیر بذارم. چرا گذاشتی یکی از دوستانم از لایفات بره با اینکه محسنم؟ هر کسی میخواد بره بره. حالا میخوایم التماس کنیم تو خدا نرو. هر کسی هست، من نمیدونم کی هست کی نیست، هر کسی هست میاد ناراحتیش رو مطرح میکنه و در حالا بخوای قهر بکنیم، من نه ناز کسی رو میکشم نه اصلا حوصله این کار رو دارم ناز کسی رو بکشم. تو رو خدا نرو، وای نه. فشارهای روحی در ترکیه مثلا روی قیافتون هم گذاشته بود. خیلی خیلی اون 20 روزی که ما خونه سیما بودیم و من بودم سحر زیبا سیما، ولی فشارها صرف زیبا نبود، من هیچ ناراحتی اون زمان از زیبا نداشتم و خب اصلا ناراحتی هم باشه زیبا یه فضایی رو فراهم میکنه که بتونی حرفت رو بزنی، یعنی اون پرده احترام رو میشکنه تا تو بتونی از اون قالبه بیرون بیای و خودت باشی، چون هر چقدر محترمتر برخورد بکنی خودت نیستی که سلام بفرمایین خواهش میکنم، یعنی خودت نیستی. و برخوردهای زیبا عالیه، خیلی متفاوت عالی و هیچ ناراحتی هم من هر ناراحتی هم بوده همدیگر رو فوش دادیم دعوا کردیم باز حل شدم. باید یادت هست در ترکیه پیام دادم به زیبا که خورما رو نبره و حتما به تو هم بده، لجم گرفته بود حتی بعضی. یادم نیست ولی خب به هر حال دعواها هر اتفاقی افتاده اون زمان صحبت شده دیگه. ولی خب بعضی چیزها رو هی دوباره باید تکرار کرد تا دردش کمتر بشه. هرچند بیشتر روابطت خواسته یا ناخواسته با آدم های آسیب دیده است؟ خیلی کنار اومدم. خب تقریبا هممون آسیب دیدیم دیگه. الان مثلا یکی رو بیارین که به لحاظ روحی روانی بگین که این آدم 100% سلامت روانی داره، مثلا ممکن نیست، ممکن نیست. هممون حالا جسممون رو من کاری ندارم، روح و روانمون له شده، درب و داغونیم هممون دیگه، چون کسی به ما یاد نداده که آقا چطوری زندگی کنیم، چی کار بکنیم چی کار نکنیم. تو مدرسه گفتن دو دوتا چهار تا خیلی به چه درد زندگی من میخواد بخوره. تو هیچ کلاسی به ما درس زندگی رو کسی به ما یاد نداده که، برای همون روح و روانمون هممون آسیب دیده است. حالا یکی زیاد آسیب دیده، نمیدونم 80% آسیب دیده مثل من که دیده بود، یکی 10% آسیب دیده، یکی 20%، ولی خب هممون آسیب دیدیم، کسی نیست بگه من
آسیب ندیدم، مشکل ندارم. این آدم وقتی بره یکم ذهنش مسائلش باز بشه، بعد متوجه میشیم که چه مسائلی، چه رنجی درونش هست که نتونسته بگه، نمیتونه بگه، ولی ظاهر رو جوری نشون میده که انگار من خیلی آدم خوشبختی، ولی اینطوری نیست. همه همینیم الان. ببین، این رفتن تو زندگی های مختلف که خب من این ایده و این اصلا طرح رو من از زیبا دارم یاد گرفتم، ولی خب خیلی از زیبا یاد گرفتم، ولی هیچ کس نتونسته عملی بکنه و من دارم، یعنی همه این مسائلی که یاد گرفتم رو نه تنها از زیبا، خب زیبا یکی از کسانی بوده که من یاد گرفتم، همه مسائل و همه چیزهایی که الان تو ذهنم هست میخوام زندگی بکنم. بعد وقتی میری تو زندگی آدم های مختلف میبینی که، دیروز به کی میگفتم، گفتم وقتی زندگی ها رو میبینم هر روز بیشتر احساس خوشبختی میکنم، چون میبینم خیلی چیزا دارم که آدم ها ندارم. و این زمانی اتفاق بیفته که شما برین زندگی های مختلف رو ببین، چون هممون ما یه ویترینی از زندگی آدم های مختلف میبینیم. طرف میبینیم دکتر، مهندس، نمیدونم تاجر، پولدار، فلانجا اروپا زندگی میکنه، آمریکا زندگی میکنه، یا نمیدونم بالا شهر زندگی میکنه. ولی وقتی میری تو زندگیش میبینی که چقدر بحران هست تو زندگیش، چقدر مسائل مختلف هست. این هم از این لایومون. 50 دقیقه شد. خب بچه ها دیگه کامنت خاصی من ندیدم، سوال خاصی هم نبود در مورد این صحبت ها. دیگه به نظرم بریم لایومون هم. ساعت 2:20 است، خیلی هم دیر وقت. به هر حال که مرسی که بودیم، شب و روزتون بخیر. بای بای.